بله، امروز یه ویدیو کوتاه راجع به 22 الار، گلوله های 22 الار. خیلی سعی میکنم ویدیوی جمع و جوری باشه. راجع به کیفیت این گلوله ها از من پرسیده بودین و هم تو پرفورمنسش. اولین که ببینید گلوله بلیزره، این مال کمپانی CCI. گلوله خیلی خوبیه، ازش نباید انتظار مچ داشت.